دکتر فکر نمی کردیم که در یک روز طالبا موسیقی را قطع کنن و همه جا را بگیرن. هیچ فکرش حتی نمی کردیم. وقتی که طالبا آمد دیگه بسیار جیرخون شدیم، چون ما دیگه ادامه دادن نمیتونیم مکتب و یک چیزی که احساس عشق دارم دو و او را گرفتن از پیش ما مایده کردن. این را ما بی جواب نمیمانیم و صدای موسیقی را تا هر چقدر تانستیم بلند میبریم. و موسیقی یک چیز است، زبان احساس است و این را نمیشه که یعنی انکار کرد. و موسیقی چیزی است که آدم بدون او زندگی نمیشه. و اسمم احمد یاسر است. 10 ساله بودم که رباب نواختنش درست یاد گرفتم و فعلا هم 7 سال می شود که من رباب می نوازم. من گفته بودم که در افغانستان من تا صنف 14 را ادامه میتونم درس خود پیش میبرم و بعدا پانتون میرم درس خود پیش میبرم. دیگه فعلا هم که افغانستان به یک صدای خاموش و موسیقیش جریان نداره. و بسیار خوش بودم که این چانس بر ما داده شد تا ما به مکتب موسیقی آمدیم. طالبا آمد دیگه مثل یک زندان در خانه چیشته بودیم. همین وقتی که موسیقی می نوازم افغانستان در میاد که دخترها همه آزاد باشد، بتانند برای مکتب درس مکتب. طالبا یک چیز میخواین که دختر خانما و پسرای جوانی که داریم مثل خودشان شود، که نه تحصیل دارن و نه پیشرفت میکنن و نه آینده دارن. وقتی که امی طالبا وقتی که طرف شد باز ما میخوایم که برم در افغانستان به دختر موسیقی رو یاد بدم، به دختر و بچه موسیقی رو یاد بدم، مثلا یک نمونه خوب باشه.